سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستانی که دارن این ویدیو رو می‌بینن. امیدوارم حال همتون خوب باشه. ویدیویی که مشاهده می‌کنین اولین قسمت از سری آموزش گام به گام فارکس هست. سعی کردیم در این آموزش تا اونجایی که میشه مطالب به صورت خیلی ساده و قابل فهم برای همه دوستان آموزش بدیم و مخصوصا برای کسانی که هیچگونه اطلاعاتی در مورد فارکس یا سهام و بورس ندارن و میخوان از جایی شروع کنن. امیدوارم که براتون مفید باشه. قبل از شروع آموزش بابت هر کمبود و نقصانی که ممکنه داشته باشم عذرخواهی میکنم ازتون و امیدوارم که این آموزش ها به کاملتر شدن خودم هم کمک کنه. خب عرض کنم این آموزش ها رو من به صورت سری و به صورت مولتی مدیا تدریجی ارائه خواهم کرد تا هم برای یادگیری خیلی راحت و ساده باشه، هم مطالب بتونه انباشته نشه و جا بیفته براتون. و بعد از هر ویدیو اگر دوستان سوالی و ابهامی براشون پیش میاد میتونم برای ما تو صفحه فیسبوک کامنت بذارن که صفحه که در آخر همین ویدیو اعلام خواهیم کرد و جوابهاشون اونجا بگیرن که برای ویدیوهای بعدی آماده باشن. دوره آموزش فارکس دورهای ابتدایی، متوسطه و پیشرفته داره که دورهای ابتداییش رو داریم با هم دیگه میگذرونیم و توی این ویدیوها کسب درآمد از طریق خرید و فروش ارز رو تا حدی یاد خواهید گرفت. توانایی تحلیل بازارهای اقتصادی، نه تنها فارکس بلکه بازارهای مثل مسکن، بورس، طلا، نفت و عموما بازارهای سرمایه، بازارهایی که با پول سر و کار دارن رو یاد خواهید گرفت و در آینده اقتصادی خودتون و خانواده‌تون میتونید ازش استفاده بکنید. پیش نیازهایی که نیاز هست برای فراگیری فارکس، در واقع برای کسایی که قبلا در مورد فارکس چیزی نشنیدن یا یه پیش زمینه ذهنی ازش دارن، فکر میکنن که بسیار کار پیچیده‌ای هست و سخته و یادگیریش خیلی پیچیده است، در صورتی که خدمتتون عرض میکنم که با پیش نیازهایی که نیاز هست اگر اونها رو داشته باشید میتونید فارکس رو به سادگی یاد بگیرید. در وهله اول زمان نیاز هست برای یادگیری، نه تنها برای فارکس بلکه برای هر چیز دیگه‌ای که میخواید یاد بگیرید زمان نسبت مستقیم داره با یادگیری. آشنایی با رایانه و اینترنت در حد متوسطه نه پیشرفته، همون آشنایی که خیلی از دوستان الان دارن، مثل چک کردن ایمیل ها، نصب یک برنامه، حذف اون برنامه، وبسایت های مختلف رو چک کردن، در این حد کفایت میکنه. کمی آشنایی با زبان انگلیسی نیاز هست. به هر حال فارکس بیزنس بین المللی هست و برای انجام اون احتیاج به دونستن زبان انگلیسی نه در سطح پیشرفته بلکه در سطح معمولی برای خیلی از دوستانی که الان دبیرستان و دانشگاه پشت سر گذاشتن کافی هست. تلاش، جدیت، علاقه و استمرار شرطی است که تو هر بیزینسی و تو هر تجارتی یکی از عوامل موفقیت هست. و در نهایت دسترسی به منابع آموزشی صحیح که من سعی کردم اینجا با چیزهایی که طی سالها یاد گرفتم اونها رو در اختیار دوستان به صورت خیلی ساده قرار بدم تا در واقع کاری که خیلی پیچیده به نظر میرسه اینجا خیلی ساده دوستان یاد بگیرن. خب مراحل یادگیری رو خدمتتون عرض میکنم. آشنایی با ارزها هست. همونطور که میدونید کشورهای مختلف ارزهای مختلفی دارن و البته شما نیاز نیست که ارز همه کشورها رو بدونین. ارز چند تا کشور اصلی که 4-5 تا هست، آشنایی با اونها نیاز هست که هر ارزی برای چه کشوری هست و نسبت اونها بسیار مهم هست. فرضاً نسبت دلار به تومان الان قیمت هر $1 حدوداً 200 تومنه. نسبتش مهم هست که قیمت دلار به تومان الان 1 به 1200 هست. منظورم از درک نسبت ارزها این هست، یا نسبت تومان به دلار 1200 به 1 هست. و آشنایی با قیمت هست. در واقع باید با قیمت آشنا باشین. چرا؟ چون درآمدی که شما خواهید داشت از تفاوت قیمت ارزهای مختلف نسبت به همدیگه هست. آشنایی با نرم افزارهای تحلیل و معامله هست. نرم افزارهایی که الان بسیار کار راحت کرده، مثل گذشته‌ای که برای هر معامله احتیاج بود که تلفنی رد و بدل بشه و یا نامه‌ای ارسال بشه، یا فرضاً قبل از اینکه فکس و تلفن هم باشه باید به صورت نامه از راه دور یک اوردر یا یک خرید و فروش برای بروکر یا کارگزار ارسال میشد تا یه شخص بتونه یک معامله رو بعد از گذشت چند روز انجام بده. الان با فشار یک دکمه و توسط نرم افزارها خیلی کار ساده شده.
آشنایی ابتدایی با ابزارهای تحلیل قیمت هست که همین نرم افزاری که در اختیارتون هست، تمام ابزارها رو در اختیارتون قرار داده که به سادگی میتونین قیمت رو تحلیل بکنین و در واقع بتونین خرید و فروشتون رو انجام بدین. انواع تحلیل و بررسی اونها. خب یه سوالی که خیلی از دوستان دارن در مورد فارکس، فکر میکنن که اونها باید تمام اخبار و رویدادهای اقتصادی دنیا رو بدونن و اونا رو بتونن به درستی تحلیل بکنن تا بتونن تو فارکس فعالیت کنن. خدمت این دوستان عرض میکنم که اصلا اینطور نیست. اون چیزی که ظاهرا به نظر میرسه اینقدر پیچیده نیست، ولی به صورت خیلی ساده ما این تحلیل ها رو ارائه خواهیم کرد و دوستان متوجه خواهند شد که به این شکل نیست که مجبور باشن که هر دقیقه با اخبار در ارتباط باشن که در واقع فارکس رو بتونن توش فعالیت بکنن. بخش دوم نحوه باز کردن حساب تمرینی با کارگزار یا بروکر هست. به شما یاد خواهیم داد که چجوری یک حساب دیمو یا تمرینی، حسابی که در واقع با پرداخت پول نیست، یه حساب تمرینی هستش که اکثر کارگزار یا بروکرها به صورت رایگان در اختیار همه قرار میدن تا بتونن تمرینی روی در واقع بازار تمرین بکنن و تجربهشون رو بالا ببرن. نحوه انجام معامله به وسیله نرم افزار معاملاتی رو بهتون در واقع یاد خواهیم داد. آشنایی با سایز های معامله، حجم معامله ها که در واقع چطور اون در واقع ترید ها رو با چه حجمی از پولی که در اختیار بروکر دارید میخواید در واقع ترید انجام بدید. نحوه قرار دادن دستورات آتی خرید و فروش. فرض کنید که شما تحلیل میکنید که قیمت به در واقع مرزی برسه و اونجا مرز خرید شما در مورد اون ارز یا کالا هست، ولی تو اون لحظه اونجا حضور ندارید. شما میتونید با قرار دادن دستورات خرید و فروش، حتی زمانی که اونجا حضور ندارید، اگه قیمت به اون سطحی که شما در نظر گرفتید رسید، به صورت اتوماتیک خرید و فروش شما انجام بشه. آشنایی با میزان کمیسیون کارگزار و بروکر. بخش سوم انواع روش‌های معاملاتی هست که در واقع به روش‌های اصلی که الان متداول هست برای ترید یا معامله کردن در بازار خواهیم پرداخت. الگوها یا پترن‌های قیمت رو براتون توضیح خواهیم داد. از کجا خبرها رو چک کنم، خبرهایی که نیاز هست که برای اینکه بازار رو تحلیل بکنید و خیلی ساده در اختیارتون قرار خواهد گرفت به صورت دیتا. براتون توضیح خواهیم داد که چطور این دیتا رو تحلیل بکنید. مدیریت سرمایه که مهمترین، من فکر میکنم یکی از مهمترین چیزهایی هستش که باید توی این بازار یاد بگیرید که عملا موفقیت شما و شکست شما در واقع مدیریت سرمایه بستگی داره. طراحی بیزینس پلن یا نقشه مهارت شخصی که هر شخصی باید برای خودش بعد از اینکه اصول ابتدایی و اولیه این کار رو یاد گرفت یه بیزینس پلن داشته باشه که بدونه که به چه شکل میخواد توی بازار فعالیت بکنه بر اساس روش‌های معاملاتی و مدیریت سرمایه. و یادگیری دوره پیشرفته هستش که بعد از این دوره بهش خواهیم پرداخت. خب خدمتتون عرض کنم که ویدیو اول یا ویدیو معرفی همینجا در واقع تمام میشه. جا داره از همتون تشکر کنم به خاطر تماشای این ویدیو. امیدوارم که مفید براتون بوده باشه. برای پیگیری ویدیوهای آموزش فارکس میتونید به صفحه فیسبوک آموزش فارکس مراجعه کنید که آدرس اینجا هست facebook.com/amuzesh.forex یا به صفحه یوتیوب ما مراجعه کنید و در نظرات و پیشنهادات خودتون رو و سوالاتی که دارید اونجا براتون در واقع بذارید و جوابش رو بگیرید. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم و خدا نگهدار.